بالاخره بیدار شدی؟ مگه با این سر و صدا میشه خوابید؟ سعی کردم بی سر صدا باشم. این کاری بودنت خیلی با ارزشه. اگه سالها نمیشناختمت فکر میکردم حتما داری شوخی میکنی، ولی تو... من همه این کارا رو فقط به خاطر عشق به تو میکنم. صابون رومیز حاضره. مطمئنم که یه چیز خیلی خوشمزه است. به نظرم بهتره مموریو ول کنی بری یه رستوران بزنی. شنیدی میگن آدم با استعداد تو هر کاری با استعداده؟